امروز چند تا تست براتون آوردم تا از سلامتی خودتون مطمئن بشید. اولین مورد، چطور متوجه بشید که رگ‌های خونی شما سالم هستن؟ برای انجام این تست دست خودتون رو محکم مشت کنید و هر دو تا دستتون رو تو یک موقعیت قرار بدید. بعد از 30 ثانیه که دستتون رو باز کردید متوجه میشین که کف دستتون سفید شده. اگه بلافاصله بعد از باز کردن دستتون خون به دستتون برگشت یعنی سالم هستین. اما اگه این بازگشت خون طول کشید یعنی در رگ‌های خونی شما مشکلی هست. دومین مورد، تست دستگاه تنفسی. برای انجام این تست یک کبریت رو روشن کنید و از بینی نفس بکشید. بعد از دهان نفستون رو بیرون بدید تا کبریت خاموش بشه. حداقل کبریت 30 ثانیه با دهنتون فاصله داشته باشه. اگر چند بار تلاش کردید و خاموش نشد، پس دستگاه تنفسی ضعیفی دارید که از دلایلش میشه به سیگار کشیدن، ورزش نکردن و یا بیماری‌های تنفسی مزمن اشاره کرد. سومین مورد، تست کاغذ. برای انجام این تست چشماتون رو ببندید و دستاتون رو به جلو دراز کنید و از فرد دیگه بخواید که این کاغذ رو روی دستاتون قرار بده. اگه کاغذ روی انگشتان دستتون خیلی لرزش داشت، باید به متخصص درون ریز شناسی مراجعه کنید. چهارمین مورد، چطور متوجه بشید که قلبتون خوب کار میکنه. برای این کار به مدت 5 دقیقه یک جا آروم بشینید و ریلکس کنید. روی مچ دستتون دو انگشت رو بذارید و نبضتون رو پیدا کنید. به مدت 1 دقیقه تعداد ضرباناتون رو بشمارید. اگر تعداد ضرباناتون بین 60 الی 100 بار در دقیقه بود، برای یک فرد بالغ مشکلی نیست. اما اگه بیشتر یا کمتر از این عدد بود، میتونه نشون دهنده مشکلاتی در فشار خون و یا قلب شما باشه. پنجمین مورد، تست ستون فقرات. برای انجام این تست به حالت دمر بخوابین و سعی کنید قسمت بالایی بدن یعنی شانه، دست‌ها و سرتون رو بالا نگه دارین. از دستتون نباید کمک بگیرید. 30 الی 35 ثانیه به این حالت بمونید. اگه بدون سختی این کار رو انجام دادید یعنی بدنتون و ستون فقراتتون سالمه، ولی اگر نتونستید یعنی ستون فقرات ضعیفی دارید. امیدوارم از این پست لذت برده باشید. مراقب سلامتیتون باشید. پاینده و پیروز باشید.